سلام دوستان عزیز، با یک ویدیو جدید دیگه در خدمتون هستیم و در این ویدیو با همدیگه میخواییم در رابطه با علت خشکی چشم و راهکارهای درمان آن با شما صحبت بکنیم. لطفاً تا پایان این ویدیو با ما باشید و اگه ویدیوی ما رو دوست داشتید میتونید اون رو لایک کنید یا اون رو به دوستان خودتون معرفی کنید. گاهی برطرف کردن خشکی چشم فوق العاده ساده است. مثلا مرتباً پلک بزنید، مشکل رفع میشه، مخصوصا در افرادی که تمام روز را به صفحه اسکرین کامپیوتر خیره میشن. پلک زدن باعث ایجاد لایه‌ای مرطوب روی چشم ها میشه که میتونه جلوی خشکی چشم رو بگیره، اما پلک زدن همیشه هم چاره کار نیست، زیرا خشکی چشم میتونه به دلایل گوناگونی ایجاد بشه. ممکنه علت خشکی چشم شما یک بیماری باشه یا فاکتور محیطی مانند باد، عوارض جانبی، دارو و یا سالخوردگی. اما علائم خشکی چشم چه چیزهایی هستند؟ احساس سوزش، خارش یا زبری در چشم، آبریزی زیاد چشم ها و به دنبال آن دوری خشکی چشم، ترشحات چسبناک از چشم، دید تار، دوبینی و یا ضعف بینایی. همینطور حساسیت به نور، قرمزی چشم، کاهش تحمل فعالیت هایی که نیاز به مدت طولانی تمرکز و توجه چشم ها دارن، مخصوصا مطالعه یا کار کردن با مطالعه، خستگی چشم، احساس ناراحتی به هنگام استفاده از لنز های تماسی. اما علت خشکی چشم چه چیزهایی هستند؟ خشکی چشم علتهای گوناگونی داره. با افزایش سن احتمال خشکی چشم بیشتر میشه، اما عواملی مانند برخی از بیماری ها، داروها و سبک زندگی نیز میتونه سبب خشکی چشم بشن. داروهایی مانند آنتی هیستامین ها، ضد احتقاق های بینی، درمان جایگزینی هورمون، قرص های ضد بارداری، داروهای ضد افسردگی، داروهای ادرار آور و داروهای فشار خون. همچنین آلرژی هایی که بر چشم ها اثر میگذارند نیز تأثیر بسزایی دارند. کمتر پلک زدن به دلیل خیره شدن به مانیتور کامپیوتر یا ابزارهای الکترونیکی به مدت طولانی، استفاده طولانی مدت از لنزهای تماسی، همینطور عوارض ناشی از آرتریت روماتوئید، لوپوس، سندروم شوگرن و سایر اختلالات خود ایمنی، همینطور ورم ملتهمه چشم، بیماری های پوستی، کمبود چربی در بدن یا سوء جذب چربی، کمبودهای مواد مغذی مانند ویتامین A و ویتامین B12، مصرف سیگار و الکل و بیماری‌هایی مانند اختلالات تیروئید و دیابت. اما راهکارهای خشکی چشم چه چیزهایی هستند؟ این نکته مهم رو باید بدانید که خشکی چشم زمانی روی میده که اشک‌ها خیلی زود تبخیر میشند یا چشمتون به اندازه کافی اشک تولید نمیکنه. اگه چشم‌هایتان خیلی کم اشک تولید میکنند باید به پزشک مراجعه کنید. اما اگر اشک‌هایتان فوراً تبخیر میشه، راه‌های طبیعی که در ادامه به شما توصیه خواهیم کرد میتونه مشکلتون رو تا حدود زیادی رفع بکنه. یکی دن آب هست. بدون تردید آب مهمترین نوشیدنیه. تمام قسمت‌های بدن از جمله چشم‌ها برای عملکرد مناسب به آب نیاز دارن. نوشیدن دست کم 2 لیتر آب در روز باعث میشه غدد اشکی یا لاکریمال اشک به اندازه کافی تولید بشن. خوردن غذاهایی که محتوی آب بالایی دارند مانند هندوانه، آناناس و خیار نیز به تولید اشک کمک می‌کند. طریق بعدی از کمپرس گرم هست، میتونید استفاده کنید. کمپرس گرم راه حل بسیار خوبی برای رفع التهاب پلک هاست. پلک های ملتهب میتونن جلوی تولید غدد چربی رو بگیرن و در نتیجه خشکی چشم ایجاد میشه. حوله تمیزی رو به آب گرم آغشته کنید، سپس اون رو روی چشم های بسته تان کمپرس کنید.
دست کم 1 دقیقه کمپرس رو فشار دهید. این راهکار میتونه هر روز به کار برده شود تا از التهاب پلکایتون کاسته شده و چشمتون مرطوب نگه داشته شود. طریق دیگه مصرف بیشتر امگا 3 هست. اشک ترکیبی از آب، چربی و موکوس است. افزایش مصرف امگا 3 میتونه تولید چربی رو برای ترشح اشک لازم برطرف بکنه. از مایع‌هایی مانند ساردین و تون می توانید امگا 3 فراوانی دریافت کنید. بذر کتان و گردو نیز از منابع فوق‌العاده امگا 3 محسوب میشند. طریق بعدی استفاده از عینک آفتابی قوسدار که چشم‌ها رو کاملا پوشش میده استفاده کنید. زمانی که در فضای باز هستید ممکنه باد علت تبخیر فوری اشکاتون باشه. همچنین ممکنه با قرار گرفتن جلوی پنکه، کولر و سشوار دچار مشکل خشکی چشم شوید. عینک‌های آفتابی قوسدار کمک میکنه تا باد به چشم‌هایتان نرسد. در نتیجه چشم‌هایتون مرطوب خواهد ماند. سیگار را ترک کنید. خیلی از افراد عوارض منفی سیگار کشیدن رو میدونن، اما آیا میدونستید که سیگار میتونه سبب خشکی چشماتون هم بشه و ریسک آب مروارید رو به میزان قابل توجهی بالا ببره؟ دود تنباکو حتی دست دوم آن چشمها رو تحریک میکنه. در واقع گزارش ها و تحقیقات نشان داده سیگار کشیدن احتمال خشکی چشمها رو 2 برابر میکنه. به اندازه کافی ویتامین A مصرف کنید. حتما میدونید که ویتامین A برای مصرف چشم‌ها ضروری است. کمبود این ویتامین میتونه عوارض جدی به جا بذاره و از جمله خشکی چشم‌ها، ضعف بینایی، زخم قرنیه، نابینایی و حساسیت به نور. با دریافت ویتامین A کافی از سبزیجات برگدار، میوه‌ها و تخم مرغ از این عوارض پیشگیری کنید. ویتامین D مصرف کنید. افرادی که کمبود ویتامین D دارن ممکنه مستعد خشکی چشم باشن. مطالعه نشان داده که سطح ویتامین D در افرادی که دچار خشکی چشم هستن به میزان قابل توجهی بالاتر از سطح ویتامین D در افرادی که خشکی چشم ندارند. اصلاح سطح ویتامین D میتونه علائم خشکی چشم رو تسکین بده. در پژوهشی مصرف مکمل ویتامین D سبب افزایش ترشح اشک، کاهش تبخیر اشک و کاهش التهاب چشم در افراد دچار خشکی چشم که داروهای رایج اثرگذار نبوده شده. مورد بعدی نوردرمانی و ماساژ پلک چشم هست. اگه خشکی چشمتان شدیده، تکنیک نوردرمانی میتونه بسیار موثر باشه. طبق مطالعه استفاده از نوردرمانی و به دنبال آن ماساژ پلک ها به کاهش علائم خشکی شدید چشم ها 87% به بیماران کمک میکنه. در ورزش کردن پشتکار داشته باشید. مسلماً ورزش و تمرین واقعاً میتونه خشکی چشم رو برطرف بکنه، زیرا جریان خون رو در بدن بهبود میده که متعاقب آن ترشح چربی در چشم ها رو افزایش میده. شاید مجبور شوید راههای گوناگونی را امتحان کنید تا ببینید کدام یک برای شما موثره. اما اگر هیچ کدام چاره ساز نبودند به پزشک مراجعه کنید. سعی کنید هر 20 دقیقه چشم از کامپیوتر بردارید. خیلی از شغل‌ها نیازمند اینن که هر روز ساعت‌ها مقابل کامپیوتر شن. اگر هر چند دقیقه یک بار چشم از مانیتور بردارید بیشتر پلک خواهید زد. طبق توصیه آکادمی چشم پزشکی آمریکا قانون 20-20-20 را رعایت کنید. هر 20 دقیقه چشم از مانیتور بردارید و دست کم 20 ثانیه یه چیزی که 20 فوت حدود 60 سانتی متر از شما فاصله دارد نگاه کنید. خیره شدن به چیزهایی که به ما نزدیک هستند فشار زیادی به چشمها وارد می کنند. بنابراین تمرین میتونه به چشمها استراحت بده. مانیتور کامپیوتر رو کمی پایین‌تر قرار بدید. اگه با کامپیوتر روی میز کار میکنید شاید بهتر باشه مانیتور رو کمی پایین‌تر بیارید
تا نگاهتون هم کمی به سمت پایین متمایل شود. بدین ترتیب مجبور نیستید چشمهایتان را خیلی باز کنید، درس کنید. در نتیجه کمتر خشک خواهد شد. چشمها را شستشو دهید. اگه خشکی چشم دارید، هنگامی که صورتتان را میشویید به چشمهایتان بیشتر توجه کنید و بهتر آنها را شستشو دهید. تمیز کردن پلک‌ها و اطراف آن با یک صابون ملایم یا شامپو بچه میتونه التهاب روی پلک‌ها رو کاهش بده. چشمها را ببندید و با شستشوی ملایمتان اطراف چشمها را به آرامی ماساژ بدهید و سپس با آب سرد یا ولر آبکشی کنید. این شیوه شستشو پیش از استفاده از کمپرس گرم توصیه می شود. مورد بعدی استفاده از عینک مخصوص پیاز پوست کندن یا عینک شنا هست. عینک های مخصوص پوست کندن پیاز ابزارهای مناسبی هستند که میتونن جلوی تحریک چشمها رو هنگام پوست کندن یا خرد کردن پیاز بگیرن. اگه عینک شنا دارید میتوانید از آن استفاده کنید. مورد بعدی استفاده از دستگاه رطوبت ساز یا فیلتر هواست. حفظ رطوبت و تمیزی هوا نیز میتواند خشکی چشم رو تسکین بده. دود، باد و یا خشکی هوا تبخیر اشک‌ها را افزایش داده و منجر به خشکی چشم‌ها میشن. اما چه زمانی باید به پزشک مراجعه بکنیم؟ خشکی چشم‌ها میتونه موقتی باشه و بعد از دوره‌ای رفع بشه، اما در برخی موارد میتونه جدی‌تر شده و نیاز به درمان پزشک پیدا کنه. در چنین شرایطی اگه خشکی چشم را درمان نشده رها کنید، ممکنه دچار درد شوید، به قرینه آسیب بزنید و یا بیناییتان را از دست بدهید. در صورت داشتن علائم زیر باید فوراً به پزشک مراجعه. قرمزی و التهاب چشم‌ها، خشکی دهان، سردرد، درد، سفتی و تورم مفاصل، تاری دید، دوبینی و ضعف بینایی، دیدن هاله نور، خشکی چشم که مدت‌دار شده، زردی پوست و زردی سفیدی چشم‌ها، آسیب چشم یا عفونت چشم مثل چشم صورتی و اگر بیماری خاصی مانند دیابت، کمکاری تیروئید، هیپاتیک و یا بیماری کلیوی دارید و دچار خشکی چشم شدید، باید سریعاً با پزشکتان مشورت کنید. دوستان عزیز، از شما تشکر میکنیم که تا پایان این ویدیو با ما بودید و اگه مطالب این ویدیو رو دوست داشتید میتونید اونو لایک کنید و با دوستان و خویشاوندان خودتون به اشتراک بگذارید. همیشه شاد و سلامت باشید.